سلام، من منوچهر هستم و در پادکست بازگوی مطالبی که برای من جالب بوده رو با شما هم در میون میگذارم. موضوعی که در این اپیزود بهش میپردازم عنوانش هست Self-Determination Theory یا نظریه خودعزمی که به خود تعیین کنندگی یا خود تعیینگری هم ترجمه شده، ولی من تو این پادکست از عبارت خودعزمی استفاده میکنم. این نظریه که شروع کارهاش برمیگرده به دهه 70 میلادی توضیح میده که چرا یه عده برای انجام کارهاشون بسیار پر انگیزه هستن و یک عده دیگه بی انگیزه و بی خیال. این نظریه توسط دو تا از روانشناسای آمریکایی به نامهای ریچارد رایان و ادوارد دیسی مطرح شد. نظریه خودعزمی میگه که 3 تا نیاز هست که انگیزه های ما رو کنترل میکنه که اگه این نیازها تامین نشن ما اصطلاحاً به اموتیویشن یا بی انگیزگی میرسیم. اولین نیاز کامپتنس یا شایستگی هستش. یعنی اینکه آدم دوست داره هر چیزی رو که انجام میده درست انجام بده و این حس بهش دست بده که مهارت‌های لازم رو برای انجام اون کار داره. برای همینم برای به دست آوردن اون مهارت میره و هر دانشی که نیاز هست رو یاد میگیره و وقتی هم که اون کار رو درست انجام میده احساس غرور رو شایستگی میکنه. دومیش کانکشن یا ریلیتدنس یا همون ارتباط هستش. ما دوست داریم یک حس تعلق رو تجربه کنیم. اینکه دیگران به ما احتیاج دارن و ما میتونیم به اونا کمک کنیم به ما حس مفید بودن میده. سومین نیاز اتونومی یا خودمختاریه. خودمختاری یه جورایی همون نیاز ما به استقلال هستش. یعنی آزادی در انتخاب هامون. یعنی اینکه ما دوست داریم احساس کنیم که سرنوشت و کنترل امورمون در دست خودمونه. حالا یه صحبت کوتاهی هم بشنویم از آقای ادوارد دیسی در مورد همین نیازها. We believe that all human beings have a set of basic psychological needs. The needs that we believe are important are the need for competence, that is to say, to feel confident and effective in relation to whatever it is you're doing. Second, to feel relatedness, that is to say, to feel cared for by others, to care for others, to feel like you belong in various groups that are important to you. And the third need is autonomy. I've already said a bit about autonomy, but now I'm making the point that autonomy is actually a human need. And a human need is something that people must get satisfied for optimal wellness and optimal performance. If they don't get the need satisfied, then there will be negative psychological consequences that follow. نظریه خودعزمی میگه که منبع انگیزه میتونه بیرونی باشه یا درونی. انگیزه های بیرونی خودشون به چند دسته تقسیم میشن. یک external regulated یا تنظیم خارجی، یعنی ما از ترس تنبیه یا به شوق جایزه شوق انجام کار رو پیدا میکنیم. مثلا بچه‌ای که خودش درس خون نیست ولی چون پدر مادرش تهدیدش میکنن اگه تکالیفت رو انجام ندی از تلویزیون خبری نیست مجبور میشه تکالیفش رو انجام بده. یا اینکه بهش میگن اگه نمرات خوب بگیری برای دوچرخه میخریم. این محرک‌ها همه خارج از این شخص هستن و اگر وجود نداشته باشن این بچه درس خون نخواهد شد. 2 introjected regulation یا تنظیم‌های درونی شده. یعنی اینکه عملکرد خودتون رو دائما با دیگران مقایسه میکنین تا ببینین از اونها عقب‌تر هستین یا جلوتر. همه چیز براتون مثل یک مسابقه هستش که میخواین توش برنده بشین تا شایستگی خودتون رو ثابت کنین. اگه هم نتونین برتر از دیگران باشین احساس گناه و شرمساری میکنین. پس این نوع انگیزه هم یه نوع انگیزه بیرونی هسته، چون اگر دیگرانی نباشن که شما باهاشون رقابت کنین
دچار بی‌انگیزگی میشین. سومیش Identified Regulation یا تنظیم هویتی. مثلا یک نفر خودش رو به همه بچه درسخون نشون داده، طوری که این درسخون بودن دیگه هویتش شده. حالا مجبور درس بخونه تا این هویتش خدشه‌دار نشه. یعنی حتی اگه از درس خوندن لذت هم نبره، بازم مجبور اون رو با انگیزه انجام بده تا نتیجه‌ای رو به دست بیاره که هویتش از بین نره. ببینید این انگیزه هم به نوعی بیرونیه، چون این شخص هویتی که از خودش به دیگران نشون داده براش مهمه. چه بسا اگه دیگران چنین شناختی ازش نداشتن اصلا دنبال درس و مشق نمیرن. مورد چهارم Integrated Regulation یا تنظیم یک پارچه هستش. این زمانی اتفاق میفته که یک ایده از بیرون به فردی چنان القا بشه که شخص با اون ایده کاملا یک پارچه میشه و برای رسیدن به اون کاملا انگیزه پیدا میکنه. یه مثال میزنم. مثلا ما میایم از بچگی به یک کودک تلقین میکنیم که دکترها انسانهای خوبی برای جامعه هستن، اونا جون آدما رو نجات میدن، مریضا رو شفا میدن و چنان از خوب بودن دکترها تعریف میکنیم که این بچه فکر میکنه که تنها راه خوب بودن در این دنیا اینه که دکتر بشه. پس برای دکتر شدن انگیزه پیدا میکنه و تمام تلاشش رو میکنه تا به اون هدف برسه. هرچند این آدم دیگه نیازی به تنبیه و تشویق بیرونی نداره و نیروی محرکش درونیه، ولی چون اون ایده‌ای که بهش تلقین شده از بیرون دریافت کرده، این هم جزو انگیزه‌های بیرونی دسته‌بندی میشه. در این 4 انگیزه بیرونی که براتون گفتم به ترتیب از 1 تا 4 خودمختاری افزایش پیدا میکنه. یعنی در نوع اول که تنظیم خارجی نام داشت و با تنبیه و تشویق همراه بود، خودمختاری کمتر، و در نوع آخر که تنظیم یک پارچه بود، خودمختاری بیشتری دیده میشه. ولی هیچ کدوم به اندازه انگیزه درونی به آدم احساس خودمختاری نمیدن. انگیزه درونی در مواردی پیش میاد که ما به اون کار درونن علاقه داریم. مثلا کسی که به موسیقی علاقه داره اصلا به این فکر نمیکنه که دیگران راجع بهش چی فکر میکنن یا قرار جایزه‌ای بهش بدن. اون میشینه ساعت‌ها ساز میزنه و از این ساز زدنش لذت میبره و در این کار کاملا شایستگی و خودمختاری داره تجربه میکنه. انگیزش‌های درونی که با پاداش‌های از نوع درونی هم همراه هستن از مهمترین عوامل یادگیری و پیشرفت افراده و باعث میشه اونا به اهدافی که در اون زمینه دارن برسن و این امر باعث افزایش اعتماد به نفس و عزت نفسشون میشه. تحقیقات جدید نشون میده که نوع انگیزش‌های بیرونی به فرهنگی که ما درش بزرگ شدیم هم بستگی داره. مثلا متوجه شدن بیشتر انگیزش‌های بیرونی در آمریکا از نوع رقابتی هست. یعنی در فرهنگ آمریکا همش بهشون گفته میشه که اونا بهترین هستن و باید بهترین باشن. این میشه که افراد دائما دارن عملکردشون رو با دیگران مقایسه میکنن و یک حس رقابت همیشه در اونا وجود داره. اما در فرهنگ آسیای شرقی شکست خوردن یعنی سرشکستگی و شرمندگی. برای همین تمام تلاششون رو میکنن که موفق باشن تا زیر بار خفت و خواری نرن. حالا توی یه کشوری مثل ژاپن که کمالگرا هم هستن، کوچکترین خطایی چنان روی اونا تأثیر منفی میذاره که خیلی وقتا منجر به خودکشی اونا میشه. انگیزه‌های بیرونی مشکلاتی رو به وجود میارن. یکی این که اون نیاز خودمختاری انسان رو که قبلا گفتم تأمین نمیکنه. دومی که اگر نباشه ما اصلا انگیزه‌ای نخواهیم داشت. و سومی که فشار زیادی رو روی اون شخص به وجود میاره که میتونه به اضطراب یا افسردگی اون شخص منتهی بشه. اگر هم شخص موفق نشه، اعتماد به نفس و عزت نفسش رو از دست خواهد داد. برعکسش ایجاد انگیزهای درونی میتونه آدم‌های شادتر و موفق‌تری رو به وجود بیاره. خب حالا گوش کنیم به یه تیکه از سخنرانی آقای ریچارد رایان در مورد مقایسه افرادی که انگیزه‌ها و اهداف بیرونی دارن
با افرادی که اهداف و انگیزه‌های درونی برای خودشون تعریف کردن. I just want to show you one of our early studies. This is just correlation of results. And this was urban adults. We were going door to door and surveying people and asking them about their life goals and then saying, would you fill out this mental health or physical health survey? And we found pretty dramatic results, which is people who were focused on giving to their communities, on relationships, on personal growth, were happier people. They rated themselves as more self-actualized, as having more vitality. They had fewer symptoms of depression. And they had fewer physical complaints like headaches, stomach aches, backaches, typical symptoms of stress. And the opposite was true, of course, for people who were emphasizing extrinsic life goals. They were showing more of these signs of depression, more of these symptoms of stress, and less vitality and energy on a day-to-day basis. This early research of ours, we did several studies of this sort using different methodologies, and we found that it kept replicating. And there was a New York Times article that wrote about this, calling it the dark side of the American dream. But it's really not just an American issue. We've done now this same research in over 30 nations in the world, and we find the same pattern across all these different cultural groups. Those people who are favoring intrinsic goals in terms of what they're emphasizing as life goals, they turned out to be happier people with fewer mental health problems or issues. And this also is true across ages. We've actually done work with late elementary school children, with teenagers, with working adults, and with retired individuals. And in all these groups, we still get the same pattern of results. این سخنرانی رو آقای ریچارد رایان در سال 2017 در سیدنی استرالیا انجام داده و میتونین با تایپ عبارت Motivation and Lifestyle with Richard Ryan at Happiness and Its Causes 2017 اون رو در یوتیوب سرچ کنین و ببینین. تو این سخنرانی ایشون آماری رو ارائه میده از 2 گروهی که مورد بررسی قرار گرفتن در 30 کشور مختلف و در رده‌های سنی مختلف و طبقات اجتماعی متفاوت و نتیجه نشون میده اونایی که انگیزه‌ها و اهداف درونی در زندگیشون دارن انسان‌های شادتر با مشکلات روحی و جسمی کمتری هستن. علی‌رغم اینکه افراد موفق از دید جامعه اونایی بودن که اهداف بیرونی مثل پول و قدرت و شهرت داشتن. یکی از مهمترین مسائل هر جامعه‌ای ایجاد انگیزه در اقشار مختلف اون جامعه هست. چون یک جامعه بدون انگیزه در حقیقت یک جامعه مرده هستش. برای همین کارفرماها باید تلاش کنن تا انگیزه بیشتری برای کارمنداشون ایجاد کنن. معلم‌ها باید دانش آموزای با انگیزه تری تربیت کنن و حتی مسئولین هر کشوری باید در مردمشون انگیزه ایجاد کنن تا مشارکت بیشتری در امور کشور داشته باشن. حالا اینکه هر کدوم از اینا از چه روشی برای ایجاد این انگیزه استفاده میکنن اهمیت پیدا میکنه. یکی از گروه‌هایی که این روزها خیلی فعالیتشون در دنیا زیاد شده مربی‌ها و سخنرانان انگیزشی هستن که در سمینارها و کلاس‌های خودشون به مردم انگیزه میدن تا برن به اهدافشون برسن. متاسفانه در اکثر این برنامه‌ها این مربیان و سخنرانان حرفی از این مسائل روانشناختی انگیزه نمیزنن. فقط افراد رو تشویق میکنن تا یک سری اهداف بیرونی برای خودشون تعریف کنن و با هیجان زیاد اونها رو تشویق میکنن تا به سمت این اهداف برن. متاسفانه اکثر افرادی که اهداف بیرونی برای خودشون تعریف میکنن موفق نمیشن به این اهداف برسن و این عدم موفقیت اونها رو سرخورده میکنه و باعث میشه تا اعتماد به نفس و عزت نفسشون رو از دست بدن و افسرده و مضطرب بشن. خب تا اینجا متوجه شدیم که چقدر داشتن اهداف و انگیزه های درونی در زندگی میتونه به سلامت جسم و روح و ذهن ما کمک کنه. برای تعیین این نوع اهداف بهتر اول خودمون رو خوب بشناسیم.
اینکه به چه چیزی علاقه‌مندیم و چه استعدادهایی داریم و چه کار مفیدی هست که ما از انجامش لذت میبریم و حالمون رو خوب میکنه. بعد بدون توجه به اینکه بقیه چه قضاوتی در مورد ما خواهند کرد، بریم و در راه رسیدن به اون اهداف گام برداریم. هر جا هم که خسته شدیم، کمی استراحت و یا تغییر در محیط اطرافمون یا روابطمون میتونه خودعزمی ما رو دوباره فعال کنه. امیدوارم مطالبی که در این اپیزود ارائه شد براتون مفید باشه و در ایجاد انگیزه و هدف گذاری تأثیر مثبتی داشته باشه. تا اپیزود بعدی، خدا نگهدار.